گلگشت برنامه است کاملا مستقل بدون وابستگی به نگرش‌های قومی، سیاسی و دینی. گلگشت کوشش می‌کند دیدگاه‌های گوناگون سیاسی، ادبی، هنری و فرهنگی کارشناسان، نخبگان و فرهیختگان را به شما ارائه دهد. با این امید که فضای گسترده‌تر برای تقابل اندیشه‌ها به دست آید. نگرش‌های متفاوت را برمی‌تابیم، پاکیزگی کلام را پاس می‌داریم و با هم به گلگشت می‌رویم. با صمیمانه ترین درودها، حسین حجازی هستم و برنامه امروز گلگشت رو از این لحظه به مدت 50 دقیقه حضورتون تقدیم میکنم با همکار خوبم امیر درخشان و یک مهمان ارجمند که معرف حضور شما هستن، آقای دکتر عباس میلانی خواهیم بود در این برنامه و در این ساعت. قبل از اینکه من صحبتم رو با آقای دکتر میلانی آغاز بکنم و ما برویم به استنفورد، دانشگاه استنفورد، و تماسمون رو با ایشون برقرار بکنیم، میخواستم یه درد دل خیلی دوستانه بکنم. نمیدونم، ما کسانی که 34-35 ساله در خارج از کشور هستیم تجربیات زیادی رو پشت سر گذاشتیم و مسائل زیادی رو دیدیم که هر کدوم میتونه داستان یک کتاب بشه. چیزی که موضوعی که واقعا فوق‌العاده این روزها فکر منو مشغول کرده، مسئله ساده پسندی و یا هرچند که اکراه دارم از استفاده از واژه ابتذال استفاده بکنم، ولی واقعیت این است که اینجا به خصوص در این شهر فرشتگان که اکثر هموطنان دور از وطن ما اینجا سکنا کردند، مسئله ساده پسندی و ابتذال پسندی فوق العاده رایج شده و به یه حدی رسیده که واقعا نگران کننده است. منظورم از این، یه اشاره خیلی کوتاه میکنم و امیدوارم در برنامه آینده بتونیم با یکی از هنرمندانمون راجع به این موضوع صحبت بکنیم. در این مورد توضیح خواهم داد در اون موقعیت. وقتی که برنامه‌های سنگین، چه برنامه‌های رادیویی، تلویزیونی و برنامه‌هایی که محتوایی داره و میتونه اطلاعاتی رو به ما بده، مطرح میشه، تعداد کسانی که توجه می‌کنن بهش خیلی کمتر از کسانی هستن که به برنامه‌های تفریحی و حتی برنامه‌های تفریحی خیلی سبک و نمیدونم چجوری بگم، همه شما دوستانی که اینجا در امریکا هستید متوجه صحبت‌های من هستید. برنامه‌های تئاتری که روی صحنه میره، برنامه‌های رادیویی و تلویزیونی، به مجرد اینکه یک کمی مسئله اطلاع دهنده و جدی به خودش میگیره، تعداد کسانی که بهش توجه میکنن فوق‌العاده کم و کمتر میشه. چند شب پیش به دیدن یک نمایشنامه کمدی که به معنی واقعی کمدی بود و سرگرم کننده و حتما هم لازم هست که این گونه برنامه‌ها بین برنامه‌هایی که اینجا هست، برنامه‌های جدی وجود داشته باشه، ولی وقتی که واقعا هدف سناریو نویس و کارگردان و هنرپیشه‌ها این هست که یک هدف خاصی رو دنبال بکنن و اون رو از اول اعلام می‌کنن، خب تکلیف آدم روشنه. ولی در بسیاری از این مواقع ما می‌بینیم که یک مسائلی مطرح میشه و یک برنامه‌هایی روی صحنه میاد و در برنامه‌های رادیو تلویزیون عنوان میشه که میشه گفت که برنامه‌ای است که به صورت یک شیر بیال و دموشکم هست، نه سر داره نه ته داره و فقط و فقط برای وقت گذرانی هست و این تأسف آوره. اون چی که مسلمه جوانان ما در مورد توجه به برنامه‌های رادیو و تلویزیون فارسی زبان در خارج از کشور هیچ گونه توجهی رو نشون نمیدن، علاقه رو نشون نمیدن، به حق یا به ناحق یا به علت شرایطی که در خانواده ها مطرحه. خوشبختانه تلویزیون ایران فردا در این مورد آمده و سعی کرده که از گروهی از جوانان با استعداد، جوانانی که به حق بسیار بیشتر از ما میدانند، جوانانی که بسیار از ما بهتر میتونن کار بکنن و بتونن جوانان دیگر رو جلب بکنن،
تلویزیون ایران فردا این کار رو به خوبی انجام داده. من علت این که این موضوع رو مطرح کردم اینه که همون برنامه رو که برنامه تئاتری بود، آقای هوشنگ توزیع با چند از هنرمندان بسیار خوب این رو روی صحنه آوردن و توی یه تئاتر کوچکی که حدود 100 نفر گنجایش داره روزای یک شنبه این رو اجرا میکنن و برنامه یه برنامه کمدی و سرگرم کننده به معنی واقعی کلمه است و فوق العاده اجراها عالی است، سناریو عالی نوشته شده و گفتم هدف برنامه گذار هم معلوم هست. تأسف آور این هست که بسیاری از موارد برنامه هایی رو که ما میبینیم که نه سر داره و نه ته و سعی هم میکنن یه سری شوخی های ضد جمهوری اسلامی هم توش بگنجونن، داره به یه جایی میرسه که ما رو از توجه به اون چه که در کشورمون داره پیش میاد به کلی بری داشته و ما اصلا مثل این که فراموش کردیم که مملکت ما در چه شرایطی به سر میبره. یادم هست که وقتی که به علت فشاری که ایمیگریشن آورده بود روی عده‌ای از هموطنان ما در لس آنجلس و در سراسر امریکا، در برنامه آقای دکتر هولاکویی، من و آقای دکتر هولاکویی که من اون موقع خدمت میکردم در رادیوی محلی اینجا 670 AM، وقتی که فقط ظرف 24 ساعت از مردم خواستیم بیان به منطقه وست‌وود جلوی فدرال بیلدینگ و اونجا نشون بدن که تا چه حد از این موضوع ناراضی هستن، حدود 30,000 و شاید بیشتر از 30,000 نفر آمدن و این نشون میده که ما چه جمعیت عظیمی رو داریم در این منطقه. تازه این صحبت چندین سال پیش است. امروز تعداد ایرانیانی که در این منطقه هستن بسیار بیشتره، ولی برای این گونه برای مسائل سیاسی، برای واقعا نشون دادن نارضایتی خودمون از جمهوری اسلامی، هر بار که یک فراخوانی به وجود آمده به هیچ وجه اون چیزی رو که توقع بوده پیش نیامده، که هیچ روز به روز کمتر شده، تعداد کمتر شده، افراد کمتر علاقه نشون میدن و این واقعا باعث تأسف و تعجب هست. برای اینکه در این شرایطی که دنیا با این مسائل بسیار بسیار پیچیده روبروست، با مسئله داعش که دولت مردان کشورهای بزرگ واقعا به شرح این قضیه واموندن که چه باید بکنن با این وحوشی که یک بار سر از زمین در آوردن، معلوم نیست از کدام جهنمی اینها برخواستن و آمدن و دارن با این رفتاری که میکنن واقعا نه دینی برای مردم باقی گذاشتن، نه اعتقادی و معلوم نیست تا کجا پیش برد. نظریاتی که عنوان میشه یا نظراتی که عنوان میشه در مورد مخالفت یا موافقت با اقدام کشورهای اروپایی و امریکا در مبارزه با این جانور شاخ و دم، اینها تمام مسائلی است که این روزا مطرحه و معلوم نیست که با بمباران، با کشت و کشتار و به طور قطع از بین رفتن دی بیگناه، آیا میشه این موضوع رو لااقل مهار کرد یا نه؟ این بحثی است که این روزها بسیار مطرح، مفسرین با عقاید مختلف میان و تجزیه و تحلیل میکنن مسائل رو. عده‌ای معتقدن که این بمباران ها میتونه تشدید بکنه این وضعیت رو، عده‌ای معتقدن که لااقل فعلا جلوی پیشرفت این گروه رو خواهد گرفت. و بعد اینجا به میان آمدن نام گروه خراسان که برمیگرده به زمان خلفای عباسی شاید در ایران و این گروه که خودشون رو خراسان نامیدن و اینها خراسان تلفظ میکنن، هم یک موضوع دیگری است که این روزها بیشتر شنیده میشه و امیدوارم که با این عکس العمل هایی که جمهوری اسلامی و رئیس جمهور جمهوری اسلامی که در نیویورک بوده تا یه هفته گذشته و سخنرانی کرده و عکس العمل هایی که نشون میدن، این مسائل به ایران کشیده نشه، این کشتارها به ایران کشیده نشه، ایران در یک شرایط بسیار دشوار و در یک آجمز سیاسی قرار گرفته در مورد سوریه که کشورهای امریکا و کشورهای اروپایی و چندین و چند کشور دیگه، کشورهای عربی
همگام دارن با امریکا در این مبارزه تلاش میکنند، جمهوری اسلامی رو نگران کرده که آنچه را که رشته در سوریه تا به امروز و اون رجزخانی هایی رو که کرده برباد بره و عکس العمل هایی رو که آقای روحانی نشون میده به طور قطع بازتابیست به این مشکلی که با کشورهای دیگه دارن در مورد سوریه. به هر حال من دیگه وقت برنامه رو نمیگیرم، میرویم و به یک آهنگ گوش میدیم با انتخاب آقای امیر عزیز، امیر درخشان، و بعد گفتگوی خودم رو با آقای دکتر عباس میلانی راجع به مسائل مختلف راجع به سفر اخیرشون آغاز میکنم. با ما باشید. من ترک وطن بود، تو میگی صدا همیشه متن خاطرات من بود، توی نامه گفته بودی مثل باد بی سر زمینی دنبال خودت میگردی، باب بارونو میبینی، به پرنده مهاجر علکی بگو که خوبه، نگو تفلی شوق پرواز یه حکایت دروغه، به پرنده مهاجر علکی بگو که خوبه، نگو تفلی شوق پرواز یه حکایت دروغه، واسه من ترک وطن بود، تو میگی صدات همیشه مثل خاطرات من بود، توی نامه گفته بودی مثل باد بی سر زمینی دنبال خودت میگردی، آب بارونو میبینی، به پرنده مهاجر علکی بگو که خوبه، نگو تفلی شوق پرواز یه حکایت دروغه، به پرنده مهاجر علکی بگو که خوبه، نگو تفلی شوق پرواز یه حکایت دروغه. بینندگان گرامی برنامه گلگشت، همونطور که در آغاز برنامه اعلام کرده بودم، امروز بعد از مدت‌ها این شانس هست که آقای دکتر عباس میلانی اینجا با ما باشند، میزبانشون باشند، با نهایت تشکر از اینکه با توجه به مسافرتی رو که پشت سر گذاشتن، حتما هنوز خستگی راه و تغییر ساعت‌ها باشون هست، لطف کردن و دعوت من رو برای شرکت در برنامه امروز پذیرفتن. خدمتتون سلام عرض میکنم. آقای دکتر میلانی سلام عرض میکنم. عمران سلام به شما و به همه بینندگان عزیزتون در ایران موسع که از استرالیا تا اتریش، از نتنز تا نیویورک این روزها بکشه. آقای دکتر میلانی، هفته پیش مراسمی اینجا برگزار شد برای افتتاح رسمی فعالیت‌های یا دفتر مرکز برابری پارس، پارس اکوالیتی سنتر، که به همت سرکار خانم بیتا در یا باری مدت هاست فعالیت میکنه و در لس آنجلس هم مدتی است فعالیتشون رو شروع کردن، ولی رسما دفتر کار خودش رو آغاز کرد. مراسم بسیار باشکوهی بود، هنرمندان بسیار خوب ما اونجا هنرنمایی کردن، جای جناب عالی بسیار خالی بود و من
یک کلیپی رو که در اختیارم گذاشته شده بود هفته پیش از این برنامه پخش کردم و واقعا باید بگم که کارهایی رو که خانم دریاباری، خانواده مقدم و دیگران میکنن انسان رو خوشحال میکنه و امیدوار میکنه در مقایسه با اون مسائل دیگری رو که ما شاهد هستیم. به هر حال جاتون خیلی خالی بود آقای دکتر. خیلی متشکرم. منم خیلی مایل بودم که باشم، ولی متاسفانه همونطور که میدونید در یه سفری بودم که از 2 سال پیش برنامهش تدارک شده بود و نمیتونستم اونجا در خدمت باشم. خیلی خوشحالم که با موفقیت انجام شد. من همونطور که میدونید این بخت رو داشتم که از آغاز کار این مرکز در هیئت مدیرش در واقع در خدمت خانم دریاباری باشم. به همونطور که فرمودید ایشون واقعا از بابت میزان دلبستگیشون و همدلیشون با جامعه ایرانی، با فرهنگ ایران، با زبان ایران، با ادبیات ایران و اون خضوع و خشوعی که در ذات وجودش هست و اون همتی که داره نه فقط از بابت گذاشتن مقدار متنابهی از پولش در این کار، بلکه از وقتش و از در واقع مشغله روحش، هم میزان سخاوتمندیش چه بابت وقتش، چه بابت پولش، چه بابت دلنگرانیاش واقعا ستودنی است و شگفت انگیزه و از زنان به گمان من کم نظیر این روزگاره. همونطور که گفتید او و حمید مقدم کسانی هستن که با حسن نظر، با دلنگرانی برای ایران و برای آینده ایران و برای فرهنگ ایران و برای کمک به در مورد خانم دریاباری به طور اخص علاوه بر همه نگرانی ها نگرانی برای کمک به ضعیف‌ترین حلقه جامعه ایرانی، کسانی که تازه آمدن، کسانی که ممکنه در یک نشیب زندگی باشند، اینها هستن که به نظر من میتونن جامعه آینده ایران رو چه در مهاجرت و چه در ایران دموکراتیکی که به نظر من بالاخره ایجاد خواهد شد کمک بکنن و الگو باشن و مایه دلگرمی باشن در این روزهای اغلب تیره. آقای دکتر خیلی ممنونم از توضیحاتی که دادید. من اولین بار بود که شانس ملاقات با ایشون رو داشتم و تواضع ایشون و به اصطلاح اون واژه عامیانه خاکی بودن ایشون واقعا همه رو تحت تأثیر قرار داده بود و اون صمیمیت و اون همونطور که گفتید شوقی رو که نشون میدن برای کارهایی رو که دارن انجام میدن و من به نوبه خودم هر کاری که از دستم بر بیاد اینجا از هیچ کمکی در اون چیزی که در اختیار دارم کوتاهی نخواهم کرد. آقای دکتر برویم به سفرنامه شما، این سفر اخیرتون. اولا خدا قوت، شما واقعا این سفرها، این پروازهای هوایی و اینا واقعا میدونم چقدر خسته کننده و مشکل هست، ولی شما با این انرژی رو که میگذارید روی این کار واقعا نشون دادید که تا چه حد دوست دارید که بیشتر و بیشتر راجع به مسائلی رو که مورد نظر هست و مربوط به ایران میشه مطالعه بفرمایید، بروید و جاهایی رو که به هر حال ربطی پیدا میکنه با کشور ما ببینید و این سفرتون مثل این که سفری بوده که خیلی جاها رو تشریف بردید و دیدار داشتید. میخواستم توضیح بدید راجع به این موضوع. در واقع سفر رو دانشگاه به نوعی ترتیب داد. اینا 2 سال پیش از من خواستن که چون میدونن که رفتن به ایران برای من میسر در شرایط فعلی نیست، یعنی میشه رفت ولی برگشتن بلیط یه طرفه میخواد، آقای آملیه و مفهومشون از عدالت اونچنان که در همین چند روز اخیر با اعدام این آقای اصلانی نشون دادن مفهوم قابل اعتماد و مفهوم قرن 21 نیست، مفهوم قرون وسطایی است. این که یک نفر رو صرفاً به لحاظ این که تفسیر متفاوتی، حتی تفسیر به رأی از یک آیه قرآن کرده، شما اعدام بکنید بعد از این همه سال و این همه حبس و این همه فراز و فرود واقعاً شرم‌آوره.
و به همین خاطر چون به اونجا نمیشه، حداقل من نمیتونم برم، ولی دلم میخواد ایران رو ببینم، دلم میخواد اونجاهایی که بخشی از ایران بودم ببینم. دانشگاه کمک کرد این تور رو ترتیب داد که فارغ التحصیلان دانشگاه اومدن و ما به اون مناطقی رفتیم که در واقع تا اوائل قرن 19 هم بخشی از اون ایران موسعی بود که کم کم از بین رفت و کم کم به دست روسا افتاد، کم کم به دست شوروی افتاد. یعنی به طور مشخص ما به ازبکستان رفتیم، به ترکمنستان رفتیم، به آذربایجان رفتیم، به گرجستان رفتیم و به ارمنستان. و هر جا که رفتیم حداقل برای من دو نکته خیلی بارز بود. یکی شگفت‌انگیزی و شکوفایی این فرهنگ عظیم ایران و این دستاوردهای عظیم معماری، هنری، نقاشی و اینکه چقدر ما از این میراث و از سهم ایران در ایجاد یک جهان متمدن غافلیم. شما نمیتونید به این منطقه سفر بکنید، نمیتونید سمرقند و بخارا رو ببینید و دلتون از یک طرف به گریه نیفته برای اینکه ببینید چقدر مسئولان فعلی ایران غافلن از اینکه کمک بکنن و حفظ بکنن این میراث رو برای ایران. و در این حال افتخار نکنیم، برای اینکه تردیدی ندارم من امروز، اگر قبلا در این مورد نظری داشتم و نوشتم در مورد اینکه تجدد تا حد زیادی از این منطقه از نقش ایرانی ها به غرب میره، وقتی که در تدارک این سفر یه مقداری بیشتر در مورد تاریخ اونجا خوندم، هر گونه شکی واقعا از بین رفت. یک سهم عظیمی ایران این منطقه، متفکران فارسی زبان، شعرای فارسی زبان، فلاسفه فارسی زبان، کیهانشناسان فارسی زبان داشتند در ایجاد اونچه که ما تجدد میدونیم و همه داره نقش ایرانش داره از طرف یک جریانش واقعا آشکارا سازمان یافته مفقود میشه. و جمهوری اسلامی هم تنها نگرانی که نداره این است که کمک بکنه به اینکه این آثار به عنوان آثاری از بخشی از اون فرهنگ وسیع ایران حفظ بشه. عرب پول خرج میکنن، ترکا پول خرج میکنن، ازبکا پول خرج میکنن، بناهایی رو که معمارهای ایرانی ساختن و اون گوشه همه معلومه که اینها رو معمارهای ایرانی ساختن به عنوان بنای ازبک یا به عنوان بنای آتش پرست جا بزنن. تمام تلاش سازمان یافته‌ای برای حذف هر گونه اشاره‌ای به زرتشت و نقش زرتشت در شکل دادن به مسیحیت، در شکل دادن به اسلام، این واقعیت که بسیاری از این مساجد قبل از اینکه مسجد باشن محل قدسی برای زرتشتی‌ها بودن. یکی از زیباترین بناهایی که من در زندگی دیدم اینها بنای دوران سامانیست، اینها رو عملا تنها اشاره‌ای که بهش نمی‌کنن ایرانیت اینهاست. همه اینها برای من واقعا از یه طرفی مایه دلشادی و دلگرمی بود، مایه افتخار بود و دیدن اینکه چقدر تلاش برای ایران زدایی در اینجا هست و چقدر این رژیم قفلت داره از اینکه از این میراث حمایت بکنه مایه دلسردی و غم بود. به همین خاطر سفر بسیار بسیار برای من هم دلانگیز و هم آموزنده و هم غمبار بود، برای اینکه نمیشدم هر دفعه با اون راهنمای محلی آدم جدل بکنه که این که تو میگی این مثلا ازبکه، این ربطی به ازبکستان نداره، این پادشاه ایرانی بوده، زبانشون فارسی بوده. نظامی رو الان در آذربایجان شاعر آذری تلقی میکنن، نظامی گنجوی که تمام اشعارش به فارسی است و دیگران و دیگران، از ملا نصرالدین بگیری تا ابن سینا، از سامانیان بگیری
تا خیام، همه یک کسی داره روش ادعا میگذاره و میگم جمهوری اسلامی میلیون ها میلیون دلار خرج میکنه که اماکن مقدسه رو در هر جای دنیا که هستن حفظ بکنه یا بازسازی بکنه. من اعتراضی ندارم، ولی کسی از این پولی که داره خرج این کار رو میکنید باید خرج حفظ این میراث ایران بکنید. بخشی از این میراث به دورانی که بهش علاقه مند هستید تعلق داره، بخشی از این میراث مهم این منطقه میراث ایران بعد از اسلامه، گرچه خیلی هاشون ریشه های زرتشتی داره، گرچه خیلی هاشون آمدن آلمان ضد اعراب بودن، از ابو مسلم بگیرید تا جریان های دیگری که در اونجا بودن، ولی به هر حال مال دوران بعد از اسلام. حالا بگذاریم دوران قبل از اسلام نشه، که زیباترین بناهایی که من دیدم یه معبد زرتشتی بود که در ارمنستان هست. یعنی همین که گفتم واقعا از یه بابت سفر بسیار بسیار آموزنده‌ای بود، بسیار دلپذیر بود. در کنار دریای خزر تونستم بشینم دریای خزر رو نگاه بکنم، حتی یه شنایی هم درش تونستم چند دقیقه بکنم که آیش بود که خیلی تمیز بود. ولی در این حال از این عمدی که اونها دارن در ایران زدائی و این قفلتی که رژیم داره و بیتوجهی که بهش داره، آدم دلگیر و غمزده میشه. خیلی ممنونم آقای دکتر میلانی. این روسا این گروه وحشی رو که سر برآورده و گروه دیگری تحت عنوان گروه خراسان که ظهور کردن، اینها از یک سو میان تمام این امامزاده ها و این مقابر و این اماکن به اصطلاح مقدس شیعیان رو تخریب میکنن، از اون ور جمهوری اسلامی پول و ثروت مملکت رو میگذاره برای بازسازی اونها، و همونطور که گفتید هیچ خبری از اطلاع فرهنگ و تاریخ ایران رو ما در این رژیم ندیدیم و به احتمال زیاد تا روزی که اینها روی کار هستن نخواهیم دید. آقای دکتر میلانی، آیا فیلم برداری کردید از این اماکنی که با دانشجویان تشریف برده بودید با فارغ التحصیلان؟ قصور کرده، ولی بعضی جاها یه اقداماتی من دیدم که واقعا حس کردم از این جامعه مهاجر بعضی از این کشورها چگونه دارن کمک میکنن. ما در مورد خانم دریاباری آقای مقدم صحبت کردیم، اینا واقعا بیش از اون چی که متصور باشه دارن سعی میکنن کمک بکنن به وضع فرهنگ ایران. من در ارمنستان، ما رو بردن یک بیمارستانی که ارامنه منطقه شما در واقع لس آنجلس، این رو راه انداختن، چند دو سه میلیون پول جمع کردن. اونجا یک بیماری هست که در بعضی از بچه هایی که زود رس به دنیا میان پیدا میشه و به کوری میانجامه، و اگر اینها بتونن زود تشخیص بدن کاملا قابل درمانه، یعنی میشه از کور شدن این بچه جلوگیری کرد. اینها اومدن یکی از مجهزترین ساختمون بیمارستان ها رو در یک تراکتوری، در یک کامیون 16 چرخ درست کردن در آمریکا. یه میلیون و نیم خرج کردن و این رو از روستا به روستا در ارمنستان میبرن و بچه ها رو که به دنیا میان براشون امکانات معالجه فراهم میکنن. یکی از مجهزترین بیمارستان ها رو در یروان تأسیس کردن، یکی از مجهزترین مراکز درمان بیماری کوری اطفال زود به دنیا آمده رو در اونجا تأسیس کردن، نظامی درست کردن که طبیبای آمریکایی از لس آنجلس میتونن کمک بکنن با کامپیوتر عمل انجام بدن، عمل خیلی حساسی روی چشم بچه مثلا 5 ماهه که به دنیا آمده، و اگر این عمل رو نکنن کور میشه این بچه. و ما اینقدر در آمریکا طبیب های موفق داریم، این همه امکانات موفق داریم،
و اینکه نتونیم کمک بکنیم جامعه ایرانی. الان مرگ و میر در جوانها، مسئله اعتیاد در ایران، مسئله ایدز در ایران، هزار و یک مسئله از این رژیم که به فکر حل این مسائل متاسفانه نیست. ما اگر نتونیم کمک بکنیم جامعه رو، نتونیم کمک بکنیم ایرانیایی که در ترکیه گرفتارن، ایرانیایی که در پاکستان گرفتارن، ایرانیایی که در استرالیا گرفتارن، در نوگینی گرفتارن، کسانی که دارن در همین چند ماه اخیر چند تا از اینا کشته شدن یا غرق شدن، به راحتی میشه به اینها کمک کرد. و وقتی من اینو در جامعه ارامنه دیدم، واقعا حس کردم. ما رو بردن اون کامیونشون رو نشون دادن، جراحی چشم میکنن، جراحی چشم در دور افتاده ترین مناطق میکنن با پیشرفته ترین کامپیوتر. میبینم کانات برای ما هم هست، ما هم باید بتونیم این کمک ها رو انجام بدیم. آقای دکتر، هیچ فیلم برداری شد از جاهایی که دیدن کردید؟ فیلم برداری نکردم، من یه سری عکس خودم گرفتم و در فکرم هستم که شاید یه مطلبی از خلاصه از این چیزا رو تدارک بکنم یه جایی همراه با بعضی از این عکس‌ها. اونی که بعضی از این بناها واقعا بناهای عجیبی است. میرید مثلا شما در گرجستان یه موزه‌ای هست که موزه جواهرهایی است که در به گفته اینها در اساطیر یونان، اگه یادتون باشه، اون داستان جیسون و آرگونات ها و جیسون میاد برای جستجوی طلا و برای جستجوی اون نخ طلایی و گولدن فلیس و عدد. خب اینا مدعی هستن که اون معدن و اون مخزن در گرجستان یه موزه خیلی شگفت انگیزی هست از این جواهرات بقایت زیبایی که ساخته شده. یعنی اصلا ظرافت این جواهرات که مثلا 2000 خورده ای سال پیش ساخته شده شگفت انگیزه. من نگاه میکردم تعداد قابل ملاحظه از اینا آشکارا مال ایرانه. گاهی خودشون هم میگن، اونجا میگن مثلا این مال هخامنشیه، این یه چیز هخامنشیه. ولی هیچ تلاشی برای اینکه کسی بیاد اینها رو معرفی بکنه یا این ساختمان‌ها رو معرفی بکنه نیست. من امیدم این است که اینها رو بتونم به یه شکل منظمی همراه با بعضی از این عکسایی که گرفتم، من عکاس نه تنها حرفه‌ای نیستم بلکه حتی عکاس خوبی نیستم، تنها شانسم اینه که این آیپد خودش عکاس ماهریه، هر جو شما فقط نگه دارید عکس خوبو میگیره. من به کمک آیپد تونستم یه سری عکس بگیرم که امیدوارم اینا رو بتونم یه جایی چاپ بکنم، برای اینکه واقعا هم میگم مایه افتخار، هم مایه دلشکستگی است. و شاید از این طریق بشه کمک کرد یک جریانی، جریان اجتماعی ایجاد کرد، برای اینکه اینا رو هیچ یک نفری نمیتونه انجام بده. میدونید بی‌دادریابری یه نفری نمیتونه همه جامعه ایران مهاجر رو که به آمریکا میان دست تنها هستن نجات بده. حمید مقدم نمیتونه به تنهایی این کار انجام بده. همه بایستی، هر کسی در حد امکان خودش، حتی اگر خرید یه بلیت برای یه جلسه باشه یا حتی برای نوشتن یه نامه باشه به یک شخص مسئولی، کمک بکنه که ما بتونیم این ایران وسیع رو از این نکبتی که الان بهش دچار شده و از این قفلتی که به خاطر کفایتی رژیم بهش دچار شده نجات بدیم. میراث بسیار پر افتخاری داریم، میراث غم‌انگیزی هم داریم. من نمیگم در تاریخ ایران نکات تاریک، لحظات تاریک نبوده، برای این مثلا تمام میراث معماری ایران رو به عنوان میراث مثلا تیمور لنگ جا بزنن، در حالی که میبینید معماراش همه ایرانی بوده، خطاتاش همه ایرانی بودن، یک قفلتی است که به گمان من جایز نیست. البته به قول دوستی در اونجا براش نامه نوشته بودم، نوشتم چقدر نگران این مسائل هستم، میگفت اینها مسائل زودگذر ایران اونقدر عظیمه، اونقدر مهمه که هر چقدر هم بی‌غفلتی نسبت به حافظ و خیام و فردوسی و دیگران شده،
هرچقدر هم دیگران سعی کردن اینها را از آن خود بکنن، اینها به طور غیر قابل بازگشتی بخشی از میراث ایرانه. خیلی ممنونم آقای دکتر از توضیحاتتون. آقای دکتر میلانی، بپردازیم یه مقدار به مسائل روز. بالاخره بعد از مدت‌ها، بعد از ظهور این جانور عجیب و غریب داعش یا آیسو یا آیسای و به دنبال اون گروه دیگری به اسم خراسان، کشورهای بزرگ و حتی کشورهای عربی به فکر افتادن که به یه نحوی جلوی پیشرفت اینها رو بگیرن. ولی در این رابطه ما تحلیل‌ها و تجزیه تحلیل‌ها و نظرات کاملا متفاوتی رو میشنویم. عده‌ای معتقدن این جریان رو بدتر میکنه و این راه حل قضیه نیست. عده‌ای معتقدن که به هر حال فعلا برای جلوگیری از پیشرفت اینها باید یک کاری انجام میشد و خلاصه در این مورد نظرات مختلف است. میخواستم نظر شما رو بدونم و آیا انعکاس این مسائل در مناطقی رو که شما رفته بودید و ویزیت کردید، آیا اونجا هیچ صحبتی از این مسائل بود و اگر بود به چه صورت؟ ببینید، بعضی از این کشورها به اصطلاح، این کشورهای خیلی کوچیک هستن، مثلا ازبکستان یا ترکمنستان، واقعا همون سیستم‌های دوران شوروی بر اونها حاکمه. تنها تفاوت این است که رهبر سابق حزب الان اومده شده رئیس جمهور ترکمنباشی، که واقعا یه پدیده عجیبی است. یه شهری درست کرده به اسم اشخاباد. واقعا من فقط در فیلم‌های عجیب غریب تخیلی دیدم یه شهری است تمام شهر سنگ سفید از ایتالیا وارد کردن. تنها چیزی که درش نیست انسانه. شهر پیش و کم خالی است. شهری است برساخته برای این بزرگ داشت خاطره این شخصی که دچار کیش شخصیت عجیبی بود و پول نفت و گاز هم داره خرج، پول یا مفت. ایتالیایی ها و فرانسوی ها و دیگران هم اومدن سنگ رو وارد میکنن، این خونه ها رو میسازن. اونجا یه رژیم پلیسی است، یعنی نظام کاملا استبدادی است. در ارمنستان و در گرجستان و در آذربایجان که کمی استبداد کمتر هست، اونجا خیلی نگران این ها هستن، به خصوص این که این گروه داعش به اصطلاح، البته گفتن هر کسی بگه داعش میان میکشنش، بله گروه آیسس، داعش، حالا هرچی میخواد اسمشو بذارن، اینها از طریق ترکیه خیلی هاشون به سوریه و عراق میرفتن و گاهی مرز این کشورها با ترکیه هم مرز هستن و فضای موجود در برخی از این شهرها، به خصوص شهرهایی که نزدیکتر هستند به مرز، فضای پر استرابی است. ولی هنوز اونها به این منطقه وارد نشدن. توی تاجیکستان و ترکمنستان و ازبکستان جریانهای افراطی مذهبی بودن و رژیم‌های حاکم با خشونت کامل اینها را سرکوب کردن. یعنی خشونت خیلی عجیبی با قدرت نظامی خیلی عجیبی داغون کردن این نیروها رو. و من فکر میکنم که درسته که راه حل حمله نظامی برای داعش راه حل قطعی نیست، ولی در کوتاه مدت هم ارتش فاسد عراق، ارتشی که به لحاظ سیاست‌های غلطی که ایران و ملکی کمک کردند در اونجا پیاده بشه و یک نوع شیعه‌گری افراطی حاکم بشه و سنی‌ها رو زده بکنه از دولت مرکزی، و به همین خاطر موصل مثلا در اون فاصله کوتاه فرو بریزه، برای اینکه تبدیل به یک فاجعه وسیع تری نشه، به نظر من چاره ای جز دخالت آمریکا و اروپا و حالا عربستان و اینها به حال حداقل در شکل نمادین دارن کمک میکنن. ولی مسئله دراز مدتش بدون شک، در حل دراز مدتش در گروه این است که کشورهای مثل عربستان، مثل قطر، از کمک به این جریان
احتراز کنند، مهمتر از اون از کمک به تبلیغ جریان افراطی‌گری احتراز بکنند. کشورهای مثل ایران باید از در واقع تبلیغ شیعه‌گری افراطی احتراز بکنند. سنی‌گری سلفی قدرت گرفتنش نه ریشش در اون نیست. سلفی ها در عربستان 200 خورده‌ای سال پیش اومدن و خیلی از نظراتی که اینها الان دارن ادامه همون نظراته، ولی قدرت گرفتنشون و رغبت عربستان و قطر به این که کمک بکنن یه چنین جریانی، این در تقابل با دخالت ایران در لبنان، دخالت ایران در عراق، دخالت ایران در سوریه است. آقای روحانی به درستی گفتن که مسئله داعش با دخالت خارجی حل نمیشه، این کشورهای مسلمان نیروهای معتدل معقول بایستی خودشون ریشه این قضیه رو بزنند. ولی این نمیشه گفت که ایران حق دخالت در هر کشوری رو داره ولی هیچ کس دیگه نداره. ایران حق دخالت در لبنان داره، در عراق داره، در سوریه داره، لیش کسی دیگه نداره. واعظ غیر متعز که نمیشه بود. شما اگر دخالت در سوریه نمی کردی چه بسا که داعش اصلا به اونجا نمی آمد. یعنی داعش، آمدن داعش از عراق به سوریه در نتیجه حمایت ایران از سوریه بود، در نتیجه سرکوب شدید سوریه از نیروهای دموکراتیکی بود که صلح می‌خواستن، میانه راهایی بود که فقط می‌گفتن انتخابات آزاد باشه، و اون سرکوب شدید خلأ ایجاد کرد. اون خلأ رو هم وقت این پدیده شگفت‌انگیز خوف‌انگیزی به اسم داعش پر کرد. به همین خاطر راه حل درازمدتش همونطوری که شما فرمودید فقط مسئله نظامی نیست. مسلمان‌ها بایستی در همه این کشورها به این نتیجه برسن که جریان‌های رادیکال، چه اون جریانی که یک انسان رو صرفاً به لحاظ اینکه تعبیر متفاوتی از یک آیه قرآن کرده اعدام میکنه، چه اون جریانی که در شکل سنیش سر یک نفر رو فقط برای تهدید و فقط برای ارعاب میبرده. مسلمان ها بایستی در این جوامع دست به دست هم بدن، اونچنان که به نظر من مثلا در تونس دادند و به این نتیجه رسیدن که اسلام رادیکال سیاسی جایی در تعیین سیاست های مملکتی نمیتونه داشته باشه. میتونه یک نیروی اجتماعی باشه، باید آزادانه فعالیت بکنه، ولی در این حال نمیشه بر اساس اون احکام جامعه جدید رو اداره کرد. شما نمیتونید بگید که ما میخواییم همه احکام قرآن رو اجرا بکنیم و وقتی که داعش میاد میگه که ما بردگیرم اجرا میکنیم چون در قرآن آمده، بگید نه اونا سلفی هستن. ما باید بپذیریم که قرآن کتاب مقدسی است برای مسلمان ها و قداستش نزد اونها باید محترم شمرده بشه، ولی در قرن 21 قانون جدید بایستی برخواسته از رأی مردم باشه، قانون جدید باید برخواسته از حقوق مساوی باشه، زن و مرد بایستی مساوی باشن. مهم نیست در هر کتابی، در کتاب مقدس یهودیا و مسیحیان آمده که بردهداری مجاز، زن و مردم مساوی نیستن، زنان هم حق دارید سنگسار بکنید. خب باشه، در کتاب مقدسشون باشه، شما هم به عنوان کتاب مقدس حق دارید اونها رو راست شو بپذیرید، ولی در قرن 21 انسان به این نتیجه رسید که زن و مرد مساوی هستن، انسان به این نتیجه رسید که بردهداری کار غلطی است، انسان به این نتیجه رسید که کسی که در جنگ میگیری عبدت نیست، نمیتونی بفروشیش، باید طبق قوانین کنوانسیون های بین المللی باش رفتار انسانی داشته باشه. تا این رو جوامع مسلمان اونچنان که مثلا در تونس الان به نظر میاد در جهتش رفتن، اونچنان که در ترکیه رفته بودن و حالا دارن سعی میکنن عقب نشینی بکنن، تا این مسئله جا نیفته، پدیده هایی مثل داعش، مثل فدایان اسلام، مثل اخوان المسلمین کماکان این وسوسه رو دارن که با اجرای روایت خودشون از شهر، هر کدوم هم روایت خودشون دارن دیگه، روایت ایرانی شهر اسلام با روایت آقای بغدادی یا با روایت مفتی الازهر یا با روایت
آقای مرسی یکی نیست. همه ادعا میکنن که تنها حقیقت اسلامون هستن، همه ادعا میکنن هر کسی غیر از اونه خلافه و اینا حق دارن که یا سر ببرن ازش یا اعدامش بکنن یا حبسش بکنن یا تبعیدش بکنن یا ناچار به تبعیدش بکنن. نیشه حل مسئله پذیرفتن این است که جوامع باید کثرت رو بپذیرن، آزادی مذهب رو بپذیرن، کثرت مذهب رو بپذیرن، مسلمان ها حق داشته باشن که اگر میخوان تغییر مذهب بدن مثل هر جامعه قرن 21 دیگه حق تغییر مذهب داشته باشن. چند نفر الان در ایران زندانن صرفا به جرم این که از اسلام به مسیحیت گرویدن؟ چند نفر در زندانن به جرم این که از اسلام به بهائیت یا از یهودیت به بهائیت گرویدن؟ سر مذهبی بودن. باید اینا حق داشته باشن مذهب خودشون رو خودشون انتخاب بکنن. تا اسلام وسیع از مراکش بگیری تا ایران این مسائل رو نهادینه نکنه، پدیده هایی مثل داعش که یک پدیده افراطی، یک امکان بالقوه موجود در این فکره، در فکری که میگه روایت من از اسلام تنها روایت و هر کسی غیر از منه خلافه، هر کسی غیر از من میگه مخالف ولایت منه. تا نپذیریم که تنها ولایت در جامعه موجود ولایت مردمه، مردم ولی نمیخوان، خود مردم ولی خودشون هستن و خودشون حق دارن قوانین خودشون رو تعیین کنن، این بایستی پذیرفته بشه. وگرنه این نوع قولهای واقعا خولانشامی که هی گهگاه در میان از این جامعه به این حیات پررنجشون برای بقیه این مردم ادامه خواهند. خیلی ممنونم آقای دکتر میلانی. 2 دقیقه وقت داریم، تو این 2 دقیقه ممکنه نظرتون رو بفرمایید راجع به سفر اخیر آقای روحانی که در نیویورک بودن در هفته گذشته و در مجمع عمومی سازمان ملل سخنرانی کردن، مصاحبه داشتن با چارلی روز، و فکر میکنید که واقعا نگرانی هایی رو که جمهوری اسلامی در مورد سوریه داره از حمله‌ای که شروع شده بر علیه سوریه، یعنی داعش در سوریه و همچنین کمک به مخالفین آقای بشار اسد، واقعا نگران کرده جمهوری اسلامی رو؟ من فکر میکنم عده رو در جمهوری اسلامی نگران کرده حتما. اونایی که بصیرت دارن نگران کرده، اونهایی که از تاریخ درس نمیگیرن، اونهایی که کماکان بر اشتباهات گذشته خودشون پافشاری میکنن درس نگرفتن. مثلا امروز میخوندم که دلیل پس زدن داعش در موسل و دلیل این که به اربیل نیامدن اینه که آقای سلیمانی با 70 نفر از همکارانشون در اونجا بودن. تا وقتی که شما فکر کنید عامل تعیین کننده سرنوشت داعش آقای سلیمانی و 70 نفر از همرزمانشونه، تا وقتی که فکر کنید مسئله اقتصاد ایران رو اونچنان که آقای خامنه‌ای گفتن همون راه حل دوران جنگ میتونه حل بکنه، این اشتباهات تکرار خواهد شد. ولی هستن ادعی به نظر من در داخل ایران واضحه، در حتی در درون هیئت حاکم، که متوجه شدن اون راه به عبث بوده، اون راه مملکت رو به ورشکستگی کشونده، اون مقاومت در مورد عراق بعد از 2 سال اول، بعد از اینکه عراقی ها رو به مرزهای ایران قبل از جنگ پس زدن، 6 سال بعدش مقاومت کاذب بوده. هر چی شما شعار بدید یه روزی تاریخ خواهد نوشت. این 10,000 نفری که کشته شدن اینا مسئولیتش عهده کیه؟ اینا به جای اینکه اون درس ها از تاریخ بگیرن دوباره میگن که ما تنها راه مقاومتمون همونه، تنها راه پس زدن داعش اینه که 70 تا از سپاه قدس رو به فرمانده آقای سلیمانی بفرستیم اونجا و داعش رو پس میزنه. داعش رو اون پس نمیزنه، داعش رو یک وحدت عمومی مردم عراق با کمک جامعه بین‌المللی شاید بتونه رشدشون رو تا به حال متوقف کرده، شاید بتونه پس بزنه. هنوز نتونستن پس بزنن، هنوز داعش رو از مهمترین جاهایی که گرفته نتونستن تکون بدن. به همین خاطر آقای روحانی به نظر من آشکارا چون آدم سیاست مداری است
میدونه که عده‌ای در داخل درس واقعی رو از این جریانات نگرفتن. میدونه که اگر مسائلش رو با جامعه بین‌المللی حل نکنه، وضعیت رژیم به گمان من حتما بحرانی‌تر خواهد شد. میدونه که خطر داعش اگر جلوش نایستن جدی خواهد شد. آقای خامنه‌ای میگه آمریکا حق دخالت در نداره، خود دولت عراق میگه که ما خواهش میکنیم آمریکا بیاد و کمک کنه به این. آقای دکتر میلانی بی‌نهایت سپاسگزارم، امیدوارم در آینده نزدیک مجددا بتونم از نظرات شما در این برنامه استفاده بکنم. من و بینندگان عزیز به جناب عالی روز بخیر میگم. در استنفورد از امیر درفشان تشکر میکنم. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما بینندگان عزیز رو به خدا میسپارم. روز و روزگار به شما خوش. روز شما.